درباره نماز دست بسته نماز خواندن پرسیدن. سنن ابن ماجه 1429 2008 میلادی، دارالفکر بیروت لبنان، صفحه 255، کتاب اقامت الصلاة و السنه. ابا حمید ساعدی گفت که من نماز را خوب بلدم، از شما بهتر بلدم. 10 نفر از اصحاب رسول خدا نشسته بودن و آخرشان همه گفت درست نماز تشریح دادی. رسول خدا صلی الله علیه و سلم وقتی برای نماز بلند میشدن تکبیر میگفتن، تکبیرات الاحرام، دست خود را بلند میبردن به اندازه شانه های خود وقتی تکبیر گفتن. کلید حل اینجا هست، کلید حل دست بسته میخواد یا دست باز. و یقر کل عضو منه فی موضع، هر عضو پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در جایگاه خودش قرار میگیره. بعد فاتحه کتاب سوره حمد میخوان، بعد تکبیر میگفت، بعد باز دست به تکبیر بلند میکرد، رکوع میکرد، بعد سجده. خب اون بقیه‌اش دیگه تشهد اینا رو بیان میکنه، سجده رو بیان میکنه، تشهد، رکوع چگونه میکرد، الله اکبر میگه، دست رها میکنه، هر عضو در جای خود قرار بگیره. این دست انسان رها میکنه، هر عضو در جای خود قرار بگیره. دست کجا میره؟ دست روی سینه میره، دست روی ناف میره، یا دست در پهلو میاد؟ این صریح